ادامه کشتار غیر نظامیان در اندراب به دنبال گزارش سازمان ملل. طالبان مردمی اندراب را کشته و یا به اجبار رو کوچ دادند. از سفر بی‌نتیجه ملا یعقوب به شمال تا گشت زنی وی در امتداد دیورند، وزیر دفاع طالبان از مناطق مرزی با پاکستان دیدن کرد. جنگ گرم طالبان و جنگ نرم جهان، کاربران افغان توییتر برای بسته شدن صفحات طالبان کارزار راه انداختند. انتقاد خان از اقتصاد لرزان. عمران خان میگوید که دولت شریف اقتصاد شکننده پاکستان را به درستی مدیریت نمیتواند. و گرمای آتشین اروپا، گرمای شدید در اسپانیا جان بیش از 500 تن را گرفت. با درود و وقتتان بخیر. به خبرهای ساعت 10 شب از آماج نیوز خوش آمدید. منابع محلی در اندراب‌های ولایت بغلان میگویند که طالبان پس از شکست‌های سنگین خانواده‌های زیادی را از ساحات مختلف کوچ اجباری دادند. منابع می‌افزایند که طالبان این خانواده‌ها را پس از لط و کوب و شکنجه به خاطر قرابت با مقاومتگران کوچ اجباری دادند. به گفته منابع بیشتر این خانواده‌ها از روستاهای انامک، تیرگران، باغ دره، تقانک، نوبهار، لکرمار، تاجکان، آهنگران، لارباج و در جریق قاسانی ولسوالی دهصلاح هستند. این خانواده ها در ولسوالی همجواری دهصلاح و شهر پلخمری مرکز ولایت بغلان زندگی سختی را سپری می کنند و بیشترشان با نبود جای مناسب، کمبود مواد خوراکی و نداشتن امکانات ابتدایی زندگی مواجه‌اند. در همین حال طالبان یک جوان 17 ساله به نام شمس الله را در برابر چشمان خانواده‌اش در اندراب‌های ولایت بغلان تیرباران کردند. این رویداد ناوقت روز گذشته چهارشنبه 29 سرطان در ولسوالی کاسه تراش دره قاسانی ولسوالی دهصلاح هنگامی رخ داده است که طالبان پس از شنیدن صدای شلیک در این ساحه بازرسی خانه به خانه را شروع کردند و در جریان این بازرسی شمس الله را تیرباران کردند. طالبان تا اکنون در مورد چیزی نگفتند. از یک هفته بعد این سو نبرد میان طالبان و نیروهای جبهه مقاومت ملی در اندراب‌ها جریان دارد، اما منابع میگویند که طالبان به دنبال شکست در این نبردها دست به کشتار غیر نظامیان زدند. نوررحمان اخلاقی وزیر پیشین مهاجرین در واکنش به عملکرد اخیر طالبان در ولایت‌های شمال به ویژه بغلان و پنجشیر گفته است جنایاتی که در چند روز گذشته لشکر جهل طالب در اندراب و خوست انجام داده است در کلمات نمی گنجد. وزیر پیشین مهاجرین امروز با انتقاد از نهادهای سیاسی و مدنی افزوده است آنان برای هر اتفاقی اعلامیه و موقفی دارند، اما در مورد ظلمی که طی هفته گذشته بر مردم اندراب و خوست جاری است قفل بر لب زدند و نظاره‌گر این ظلم بر مردم هستند. به گفته نوررحمان اخلاقی از زمان سقوط جمهوریت تا حالا طالبان در حدود 100 تن مردم ملکی را در اندراب و تعداد زیادی را در پنجشیر، خوست، بلخاب و سایر مناطق کشته و آشکارا مرتکب جنایات بشری متعددی شدند. او افزوده است که طالبان جوانان را در مسیر راه از موترهایشان پیاده کرده و به بند میکشند، شکنجه میکنند و در نهایت تیرباران نموده و جسدشان را برای مدت طولانی در معرض دید مردم قرار میدهند تا زهر چشمی از همه گرفته باشند. و در ادامه همچنان گفته که طالبان حتی اجازه دفن این جسدها را به کسی نمیدهند. این همه در حالی است که هیئت معاونت سازمان ملل در افغانستان در تازه ترین گزارشش در پیوند به نقض حقوق بشر از زمان تسلط طالبان بر افغانستان گفته است که زیر حاکمیت طالبان قتل‌های غیر قانونی صورت گرفته است. یونما افزوده است که از زمان تسلط مجدد طالبان بر افغانستان قتل‌های غیر قانونی، مجازات‌های ظالمانه، غیر انسانی و تحقیرآمیز صورت گرفته است. گزارشی که طالبان آن را پروپاگاند خوانده و تکذیب کردند. ملا محمد یعقوب مجاهد
وزیر دفاع حکومت طالبان در سفرش به ولایت پکتیا از مرز میان افغانستان و پاکستان دیدن کرده است. اردوی منصوری طالبان امروز پنجشنبه 30 سرطان با نشر اعلامیه‌ای گفته است که وزیر دفاع از پوسته‌های سرحدی خط دیورند در ولسوالی زازی آریوب ولایت پکتیا بازدید کرده است. ملا محمد یعقوب گفته است که حکومت آنها خواهان روابط خوب با تمام کشورهای همسایه هستند. همچنان وزیر دفاع حکومت طالبان از کشورهای همسایه خواسته که با افغانستان نیز روابط خوب داشته باشند. در این اعلامیه به نقل ملا یعقوب آمده است که افغانستان بر خاک دیگران تجاوز نمی کند و به دیگران نیز اجازه تجاوز به خاک افغانستان را نمی دهد. پاکستان از اوایل سال 2017 حصارکشی در امتداد خط دیورند را آغاز کرد و هرچند دولت افغانستان مخالفت خود را با این کار دولت پاکستان نشان داد، اما عملاً برای این حصارکشی ممانعتی به وجود نیاورد. تا زمان سقوط جمهوریت در افغانستان و روی کار آمدن طالبان حدود 90% کار حصارکشی مرز دیورند تکمیل شده بود، اما حالا حکومت طالبان در تلاشند جلوی دیوارکشی پاکستان در امتداد مرز دو کشور را بگیرند. در چند ماه گذشته تنش‌ها میان مرزبانان پاکستانی و طالبان تا مرحله درگیری هم پیش رفته است، تا حدی که قاری فصیح الدین رئیس ستاد ارتش حکومت طالبان به مناطق مرزی سفر کرده و از پاسگاه‌های مرزی که حالا طالبان آنها را کنترل می‌کنند بازدید کرد. پس از مسدود شدن صفحات رسانه‌های طالبان از سوی فیسبوک، شماری از کاربران توییتر نیز با راه اندازی کارزاری از این شرکت خواستند تا صفحات مربوط به طالبان را مسدود کند. این کاربران استدلال می‌کنند که طالبان یک گروه تروریستی است و نباید اجازه استفاده از توییتر را داشته باشند. حبیب خان، یکی از کاربران توییتر و خبرنگاری پیشین وال استریت ژورنال، در توییترش نگاشته است: نام من حبیب است و از افغانستان هستم. من از توییتر درخواست می‌کنم تا مانع استفاده طالبان از این شبکه شود. داود ناجی، مشاور پیشین شورای امنیت، نیز در توییتر نگاشته است که طالبان هم پیش از به قدرت رسیدن و هم بعد از آن بارها بر رسانه‌ها و خبرنگاران حمله کردند. طالبان یک گروه تروریستی هستند که خشونت و وحشت را تبلیغ می‌کنند. شمار زیادی از این کاربران با ذکر نام و کشورشان از توییتر خواستند تا حساب‌های طالبان را مسدود کنند. این کمپین با استقبال شهروندان کشورهای دیگر نیز مواجه شده است. بسیاری از کاربران با نشر ویدیوهای شکنجه مردم از سوی جنگجویان طالبان به این کارزار پیوستند و از توییتر خواسته تا طالبان را از استفاده توییتر منع کند. تا حالا نزدیک به 20,000 تن با پیوستن به این کارزار از توییتر خواستند تا حسابهای مربوط به طالبان را مسدود کنند. کارزار بستن حسابهای طالبان در توییتر در حال راه اندازی می شود که روزهای چهارشنبه همه صفحه‌های خبرگزاری باختر و تلویزیون ملی افغانستان، رسانه‌های تحت کنترل طالبان، در شبکه‌های اجتماعی زیر مجموعه شرکت متا یعنی فیسبوک و اینستاگرام بسته شد. شرکت متا به صدای آمریکا گفت که بستن صفحه‌های رسانه‌های طالبان در فیسبوک و اینستاگرام به این دلیل بود که طالبان بر اساس قوانین آمریکا یک گروه تروریستی تحریم شده است. این شرکت گفته است بر اساس پالیسیش درباره سازمان‌های خطرناک همه صفحه‌های مربوط به گروه طالبان را می‌بندد. عمران خان، نخست وزیر پیشین پاکستان، گفته است که دولت شهباز شریف اقتصاد شکننده این کشور را نمی‌تواند به درستی مدیریت کند. اسوسییتد پرس گزارش داده است که نخست وزیر پیشین پاکستان این اظهارات را در محل اقامتش در اسلام آباد ساعتی پس از آن بیان داشت که به دلیل بی‌ثباتی سیاسی ارزش پول پاکستان به پایین‌ترین حد خود در برابر دلار رسیده است. گفته می شود ارزش پول پاکستان به 225 روپیه در برابر دلار آمریکایی رسیده است. تأخیر در پرداخت قرضه 1.17 میلیارد دلاری صندوق بین المللی پول به اسلام آباد نیز بر بحران اقتصادی موجود افزوده است. این صندوق هفته گذشته اعلام کرد که با پاکستان برای احیای بسته کمک مالی 6 میلیارد دلاری به توافق اولیه دست یافته است، اما این قرارداد وابسته به تایید هیئت اجرایی صندوق بین المللی پول است. قابل ذکر است
که خان پاکستان در ماه اپریل سال جاری میلادی زمانی که متحدانش و حدود 25 عضو پارلمان از حزب تحریک انصاف به رهبری او رأی عدم اعتماد دادند، اکثریت مجلس را از دست داد و از مقام نخست وزیری کنار زده شد. پدرو سانچز نخست وزیر اسپانیا گفته که گرمای شدید در 10 روز گذشته سبب مرگ بیش از 500 نفر در این کشور شده است. او علاوه کرده است که بحران اقلیمی یک واقعیت است و از شهروندان اسپانیا خواسته تا محتاطانه عمل کنند. قابل ذکر است که اسپانیا درگیر موجی از گرما است که اکثر کشورهای اروپایی غربی را متاثر کرده است. درجه گرما در این بخش اروپا برای نخستین بار به 45 درجه سانتیگراد رسیده و سبب آتش سوزی ها نیز شده است. باید یادآور شد که نخست وزیر اسپانیا بر اساس معلومات اینستیتوت صحی کارلوس ارقام مرگ و میر ناشی از گرما را اعلام کرد. این اداره ارقام مرگ و میر مرتبط به گرما را تخمین می کند. با آن هم این اینستیتوت گفته است که این ارقام تخمین احصایی بوده و حساب مرگ و میر رسمی نیست. این در حالی است که موج گرمای شدید اکنون به سوی فرانسه و بریتانیا حرکت کرده است، جایی که درجه گرما به گونه بی‌پیشینه بلند خواهد رفت و زندگی هزاران تن را تهدید خواهد کرد.